بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح دل سنگشان پر از درد شده، وقت جولانه برمد شده، وقت جنگیدن ایرانی هاست، وقت تنبیه سگ زرد شده، وقت تنبیه سگ زرد شده. بزن روز و شب کن علی جان، غضب کن عدو را ادب کن علی مولا مولا. بگو حسبنا الله که کافیست والله، مدد حجت الله علی مولا مولا. حیدر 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 حیدر